تو خلوتهای منو زیاد دیدیم، لذا در اون روایت فرمود وقتی بنده خلوت میکنه یا علی مشغول گناه بشه تو خلوتش، ندا میاد به این دوتا ملک میگن برید کنار، خدایا بریم کنار، تو ما رو مأمور کردی وظیفه دادی بنویسیم اعمالشو، داره خلوت میکنه گناه کنه. ندا میاد نه شما بیخبرید، بندم با من حرف خصوصی داره، برید کنار، آبروداری میکنه. دو ملک که میرن میگه بنده شروع میکنه گناه کردن در خلوتش. ندا میاد خدای بدی برات بودم، داری با خودت چه میکنی بنده من آمدم باهات خلوت کنم، نه از اون خلوت ها، این دفعه اومدم بهت بگم تو خلوتم تو باش من باشم، میخوام باهات حرف بزنم، راست حسینی جب میخوام بگم الان همه وجودم یه شانه میخواد سرم رو روش بذارم های های گریه کنم، میشه در رو به من باز بکنی من بیام محضره.